شما مطمئنید این کار شدنیه؟ من هیچ وقت پیشنهادی از اختش برنیام به کسی نمیدم خانم. یعنی شما کاری میکنید که پکیج کامل تبلیغاتی نیم فصل دوم به من بگذارش؟ دقیقاً. البته یه رقم ناچیزی هم خودم برمیدارم. چند درصدی که در مقابل پولی که گیر شما میاد واقعاً چیزی نیست. البته به غیر از شرط اول شما برای باگذاری امتیاز باشگاه به تیم دیگه. خانم انقدر پول گیرتون میاد که میتونین هر جا دلتون خواست خرج کنی. قطعاً تو فوتبال خرج نمیکنم. من از فوتبال بیزارم. این یه حس مشترکه بین من و شما. چون منم از فوتبال بیزارم. آقای شایانفر اجازه بدی من دوباره فکر کنم بهتون خبر بدم. باشه. خدا نگهدار. خدا نگهدار. شما؟ من قنچه خانوم منشی اینجام. شما وایسا ببینم. خانوم وایسا. خانوم وایسا. خانوم وایسا. خانوم ببخشید ایشون بدون توجه به اختار من سرشو اینه چی انداخت اومد تو؟ اشکالی نداره شما بفرمایید سر کارتون. چطور اشکال نداره خانوم؟ من مسئولیت دارم. اومدیم و این خانوم یه تروریست بود میخواست بیاد شما رو بکشه. من که نباید بذارم. ایشون شریک بندن. خانم بوستانی. شریک شما؟ راست میگی؟ راست میگه؟ وای خانم خاک به سرم شد. برو بیرون. بابای من کجاست؟ چی هر دفعه یه بامبول درست میکنی دعوا رو میندازی؟ گفتم بابای من کجاست؟ پدر من ممنوع الخروج بوده. چطوری تونسته از ایران خارج شه؟ این دریوری‌ها چیه؟ کی گفته ممنوع خروج بوده؟ پس چی جوری اومد پیش من؟ دقیقاً سوال منم هم تو چی گفتی؟ اومده پیش تو؟ مگه شما با هم دیگه نرفتین؟ راستشو بخوای نه. من رفتم اون یه دو سه هفته بعد از من اومد. یه گیرگور مالیاتی داشت باید حلش میکرد. چرا به من نگفت؟ میخوای راستشو بدونی؟ چرت و پرت نگو شغل جواب منو بده. برای اینکه قبولت نداشت. چون میدونست دختر لوس و نقنقوش نمیتونه مشکلاتشو تحمل کنه. واسه همینم من شدم سنگ صبورش، آدم مورد اعتمادش. تو اگه آدم قابل اعتمادی بودی خانوادت پرتت نمیکرد بیرون که آویزونی یه مرد 60 ساله بشی. دیگه داری گنده تر از دهن طرف میزنی. پارو دومه من نذار. تو انقدر دومه درازه که هر جا پا میذارم یه تیکه از اون زیر پامه. اما نگران نباش. من کوتاهش میکنم. بخشید خانم من نمیدونستم اینجا دوتا رئیس داره. خیلی خوب اشکال نداره. یعنی چی اشکالی نداره؟ شما نمیفهمین. چی؟ ایوا ببخشید منظورم اینه که شما متوجه نمیشین. خانم من به کار کردن اینجا نیاز دارم. اگه شما من رو اینجا اخراج کنین من بیچاره میشم. نگران نباش شما منشی اون خانومی نمن پس اخراج نمیشی. ولی من دوست دارم منشی شما هم باشم. خیلی ممنون. من ترجیح میدم با کسی دیگه ای کار کنم. خانم شما خیلی سنگدلین. من به پول اینجا احتیاج دارم. خیلی خوب باشه. فعلا بیا اگه راضی بودم با خودت ادامه میدم. مگه میتونین راضی نباشین؟ خب خدا رو شکر دیوونه خونه تکمیل شد. سلام. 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 پسره چشی؟ یه هفته است داریم دنبال خونه میگردیم. هیچی به هیچی. با پول ما یه قوطی کبریت هم نمیدن. نگران نباش دخترم درست میشه شد. چجوری درست میشه؟ خونه ارزون میشه یا خشایار پول دار میشه؟ هیچ کد. بابا اینجوری نباش دیگه خشایار. همه چی درست میشه. ما
تازه اول زندگیمونه. من مطمئنم یه جای خوب پیدا میکنی. واقعا؟ آره، چرا که نه؟ من که توقع زیادی ندارم خشایار. هم که یه خونه 100 متری باشه، یه حال پذیرایی خوب و یه آشپزخونه بزرگ و یه چند تا اتاق داشته باشه کافیه. شوخی کردم. همون خونه 40 متری هم برای ما کافیه. مهم اینه که من تو با هم خوشبخت باشیم خشایار. بگیم، بخندیم، شاد باشیم. اصلا مزه زندگی به همینه که دوتایی با هم دیگه کار کنیم و خورد خورد زندگیمون رو بسازیم. میدونم. اگه میدونی داری به چی فکر میکنی؟ به اینکه چه اشتباهی کردم. درباره چی؟ ازدواج با من؟ نه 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 بابا، نه، یه اشتباه دیگه ایو دارم. چه اشتباهی؟ من هر اشتباهی میکنم که نباید به تو بگم. حرف علکی نزن. تو منظورت همون بود. تو پشیمونی که با من ازدواج کردی. نه قربونت برم، من اتفاقا خیلی هم خوشحالم. معلوم نی؟ نه معلوم نیست. اما هنوزم دیر نشده خشایار. اگه پشیمونی میتونی همینجا تمومش کنی. بچه شدی مینا. تو بزرگترین شانس زندگی منی. واقعا؟ آره. ببین من چقدر بدشانسم که این بزرگترین شانس زندگیم. بیمزه. شنیدی؟ بابا شوخی کرد. خشایار یه چیزی بگم ناراحت نمیشی؟ این سوال کلن از خاندانتون بعیده. شما هرچی از دهنتون در میاد و به من میگی. خب اینم روش بگو. میگم چرا پدر مادرت بهت کمک نمی کنن؟ اینو دوست داشتم. سوال خوبی بود. ببین من پدرم معتقده که باید روپای خودم بایستم. خب چرا اینو تو خواستگاری نگفتن؟ خب اگه میگفتیم که دیگه تو رو به من نمیدادن. آقا خشایار ببخشید، شما الان به نظرت روپای خودت وایسادی یا روی شونه‌های ما؟ روی پای خودم دیگه. پس همینطور مقتدر به راهت ادامه بده، برو بگرد دنبال خون. به هر حال من هرچی فکر میکنم به این نتیجه میرسم که یه بخشی از وزنم هم روی دوش شماست. من منکر این قضیه نیستم. میگم خشایار ما که به ماشین احتیاج نداریم. نظرت چه؟ ماشین رو بفروشیم، پولش رو بذاریم رو پول پیش خونه؟ راستش ماشین به نام باباست، اونم مخالف فروشش. چرا؟ همین داستان روپای خودم وایسم و اینا دیگه. خدا شانس بده، جهنم و ضرر. فعلا بیان همینجا بشینین تا بالاخره یه جایی رو پیدا کنید. اینجا؟ بله، چش کاری داره؟ بالا داره یه اتاق خاک میخوره. به بابا چی بگیم؟ بابات از خداشه، خیلی خوشحال میشه. ولی آخه مامان جون، قباد ناراحت میشه. به قباد چه ربطی داره؟ اگه خواست حرفی بزنه من جوابشو میدم. بد فکری نیست خشایار، اینطوری میتونیم خودمونم جمع و جور کنیم. خوبیت نداره. نمیخوام آقا جواد فکر کنه دامادش بیورز است. فکر نمیکنه، مطمئنه که شما خیلی بیورزی. ببینید چی میگه. با این دختر زیاد گرمی میگه. یه چیزی گفت بهش نمیخند. یه روکره علکی را نمیدازید. محض ادب یه لبخند کافی. به به و چهچه علکی هم نمی کنید. تعبیرش هم نمیگید. با شما با آقا بابا. ای بابا. ای بابا نداره. مادر ترشی میگه درسته. با شما مرسم آقا جب. ای بابا. همین که گفتم با مرس. سلام. سلام. خیلی خوش اومدید. شما خوبی دخترم. الهی قربونت برم، چقدر تو ماه شدی. ماشاءالله، هزار ماشاءالله، چقدر ناز شدی. خیلی ممنون. بفرمایید. باور کن دلم واسات یه ذره شده. خیلی ممنون. لطف دارید بفرمایید. مزاحمت شدیم. نه، خواهش می‌کنم. ببخشید مزاحمت شدید. بفرمایید. خوبی؟ خیلی خوش اومدید خانم. سلام. سلام. سلام خانم. ماشالله، هزار ماشالله، از هر انگشتش یه هنری میباره. خوش به حال اون کسی که شما عروسش بشی. ایشالله عروسید، ایشالله سفید بخشی. چقدر خانوم، چقدر کدبانو، چقدر نجیب، چقدر دوست داشتنی. ممنون. شعله خانم چرا تشریف آوردین اونجا تنها نشستین؟ نکنه ما رو قابل نمیدونین؟ من راحتم. به درک که راحتی.
بفرمایید از خودتون پذیرایی کنید. مامان شکو کلا یه ذره آدم شوخ طبعیان. میگم خانم بوستانی ماشاءالله خونه بزرگ و با شکوهی دارید. خیلی ممنونم. ماسپندی شما؟ مامان جان ایشون کارخونه لبنیات دارن. البته مامان شکو علاقه خاصی به ماست و دوغ و کلن لبنیات دارن دیگه. اتفاقا مامان شکو من قبل از این کار یک گاوداری داشتم، یک گاوداری کوچیک با گاوای شیرده. با مهین خانم هم کنار گاوا آشنا شدم. خاک به سرم آقا جواد. نه منظورم اینه که پدر خدا میآموز ایشون از دوستان پدر خدا میآموز من بودن، اومدن گاوداری برای بازدید، بعد رفتیم گوساله ها رو ببینه، خیلی خوشش اومد، منم از اون خیلی خوشم اومد. آقا یک دل نه صد دل عاشقش شدم. زشته. چه زشته خانو؟ آدم عاشق باید سرشو بالا بگیره، سینه سپر کنه، عشق جسارت میخواد. اینو دوست داشتم. من با اجازتون دیگه برم تدارک شام ببینم. من بیام کمک؟ شما بشین سر جون. لیلا، مینا، پاشین برین کمک نسترن جون. ده پاشین دیگه. خدمت شما. میل ندارم. دست من رو رد میکنی؟ راستش میخواستم یه پیشنهاد بهتون بدم. پیشنهاد؟ میخواستم اگر امکان داره قبول کنی تشریف بیاری اونور کنار ما بشینید، البته به خاطر من. میگم نسترن جون، ما راضی به این همه زحمت نبودیم، این همه غذا درست کردید، تدارک دیدید. سفارش دادم از بیرون بیارم، فکر کنم الانم دیگه برسه. چرا زحمت کشیدی؟ حالا چی دور هم دیگه میخوردیم دیگه. خواهش میکنم، چه حرفی. خیلی خوبه که آدم یه خواهر داشته باشه. من همیشه دلم می‌خواست یه خواهر یا یه برادر داشتم. خوبه که آدم فکر کنه یکی نگرانشه، مراقبشه. ولی خب هیچ وقت نشد دیگه. بابات میگم خونه اینا از اون ورزشگاهی که شما توش فوتبال بازی کردین گنده‌تره. سرت به کار خودت باشه. با من که کار ندارم، بیکارم. داره دیگه، کارت راه رفتن رو حساب روان منه. پس از این به بعد هر کس از من پرسید که شغل شما چیه میگم متخصص حساب روان قباد جانم. اگه دوران مجردی هم یه دختری با من آشنا میشد که وسط خونشون یه حوض به این گندگی داشت قطعا با مینا ازدواج نمیکردم. آقای رستمی، ببخشید یه لحظه. ببخشید من میرسم خدمتتون. کارم دارین؟ اوضاع خوب پیش میره؟ خب، اونقدر هم که میگفتین آدم سرسختی نیست. یعنی فکر میکنین میتونین از زیر زبانش چیزی بکشین؟ باید اعتمادش رو جلب کنم. اما این نیاز به زمان داره. ما خیلی زمان نداریم. من باید زودتر بفهمم تو سرمون چی میگذره. حالا شما مطمئنین اون کسی رو که دیدین شایان‌فر بود؟ آقای رستمی، من هیچ وقت چهره آدم ها رو فراموش نمی کنم. جلسه هیئت مدیره نزدیکه، باید با هر ترفندی شده نذاریم مدیر عامل شه. وگرنه همه چی از کنترل خارج میشه. مگه غیر از ما مهمون دیگه‌ای هم هست؟ فکر کنم شام آوردن.
ای بابا یه نون پنیر چیزی دور هم میخوردی. نه بابا اختیار داری. دختره داری میترشه اون وقت بلد نیست یه غذا درست کنه. فقط بلدم دماغ عمل کنم. بفرمایید از خودتون پذیرایی کنید. دیگه ببخشید من امروز خیلی درگیر بودم. فرصت نکردم خودم آشپزی کنم. اختیار داری عزیزم. اتفاقا من خیلی حواس غذای بیرون کرده بودم. چه جونتون. آقا قباد فقط زیاد نخور که بتونی بدوی تا تیم روز به روز بدبخت‌تر نشه. من همینجوری ندویده برای تیم بدبخت شما گل میزنم. باشه ما خانوادگی صدای چاقی نداریم. استخون بندیمون درشته. میترسم استخونات انقدر درشه از در باشگاه تو نیای. ببینید شعله خانم من نمیتونم این همه توهینو به خانواده درجه یکی خودم برتابم. شما معلم ادبیاتین؟ چته؟ خیلی قشنگ فارسی حرف میزنی. نه زیاد. بسته دیگه شعله. چی بسته تازه شروع کردیم. بگذاریم از این حرفا. من فکر کنم اگه خودتون درست میکردین خیلی خوشمزه‌تر میشد. البته اصلا یعنی چی که زن صبح تا شب تو آشپزخونه پیاز تف بده؟ به نظر من در عصر مدرنیته زن باید پا به پای مرد کار کنه. با توجه به توانایی بالقوه شما در امور مدیریتی حیفه که در مطبخ محبوس بشید. این یک ظلم آشکاره. یک بابا جان نمک. خب آقا دام در چه حالی؟ عروسی هم که نزدیک همه چی رو به راهه. همه چی حل شد به امید خدا. یه خونه بود که اونم جور شد. کجا پیدا کردی؟ شما تو بخور من بعدم به توضیح میدم. خدا رو شکر مشکل خونم حل شده. کارو چی کار میکنین؟ کجا مشغولین؟ بنده متخصص اعصاب روان هستم. بله ایشون رو روان من راه میرن. البته از این لحظه به بعد مدیر برنامه منم هست. مدیر برنامه دیگه چیه؟ مدیر برنامه مفت میخوره و مفت میچرخه. سالی دوبارم ترانزیت میکنه. ترانسفر البته. جمله‌ای که قباد جان میگه فکر میکنم مزاح میکنه چون شما رو خیلی دوست داره. به خاطر اینکه مدیر برنامه شدن باید حائز یه سری شرایط باشه که شما ندارید. باید دانش فوتبالتون بالا باشه، باید حقوق بین‌الملل بدونید، باید وکالت بدونید و مهمتر از همه اینه که باید لابی کردن بلد باشید. ببخشید این لابی چیه دیگه؟ لابی یعنی که بعضی اندازه گابم نمیفهمن بعد تو تیم حرفه‌ای بازی میکنن. حالا دقیقاً منظورشون این بود که دستای پشت پرده همون گاوبندی خودمونه دیگه. البته من خودم از گاوداری شروع کردم. مبارکه قشیار. نه بابا جان گاوبندی. گاوبندی یعنی دست به یکی کردن. مدیر برنامه ها اصولا کارشون اینه که قرارداد بازیکن‌ها رو تنظیم بکنن، یعنی که نقل و انتقالاتشون به تیم‌های مختلف چه در لیگ ایران چه در لیگ‌های خارج، ترانسفرشون به لیگ‌های خارج و این کار رو انجام میدن. اصولا دو تا دسته ما مدیر برنامه داریم. یک دسته دش میگن دلال و اینکه کلا با زد و بند و دوز و کلک کارشون رو جلو میبرن. یک دسته دیگه هم که مدیر برنامه ماهی تحصیل کرده هستن اصولا مدرک دارن از فیفا و اینکه بسیار آدم‌های قابل اعتمادی هستن، میشه بهشون اعتماد کرد. میشه ای بابا بس فهمیدیم دخترم. به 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 خواهرتون قباد جان مفسر فوتبالن یا دانشجوی تربیت بدنی؟ نمیدونم لیلا جان یهویی متحول شده. من میگم شما با این دانشی که دارین بیاین بشین مشاور باشگاه. میگم اینجوری که پیش میره نصف فوتبال و خاندان ما قبضه میکنه. چیز غریبی نیست. فوتبال ما رو همین خاندانا دارن اداره میکنن. حالا پسش برمیای آقا داماد؟ البته که من قباد جان رو ستایش میکنم برای اینکه این امر خطیر رو به عهده من گذاشته، ولی من در واقع حقیقتا اصلا نمیدونم چجوری باید شروع کنم قباد. خودم یاد میدم کار سختی نیست. یه ذره خورده شیشه میخواد که خب خدا رو شکر تا یه ذره بیشتر داری. باشم تا 4 روز پیش آقا رضی مسی هم نمیشاختی. الان اندازه یه کارشناس فیفا اطلاعات داری. خب دیگه. حالا بریم سر اصل مطلب. قرارداد. پس بزن دست قشنگر رو به افتخار این سلطان. شله. نه دستا شله. با توجه به رقم 220 میلیونی که برای قرارداد آقا قباد به توافق رسیده بودیم
ما تصمیم گرفتیم امشب 120 میلیون اونو به عنوان قسط اول تقدیم ایشون کنیم. بفرمایید. میگه 80 میلیونه که. بله اگه خاطرتون باشه قبلا آقای رستمی 40 میلیون تومان به عنوان پیشخصم به شما داده بودن که حالا من بعدا به ایشون پرداخت میکنم. بله. چقدر پول بی ارزش شده. حیف این پولای بی زبون که میره تو جیب این برای بچه‌ها. شما انقدر حرص نخور، برای سن و سالتون خوب نیست. دمت گرم پسر، گل گفتی. کاش عوض پول یه ذره ادب خرجت میکردن. خیلی خوب. مبارک باشه قباد جان. این که تاریخش مال سه ماه دیگه است که. حتی مال سی ماه دیگه باشه. پول اولویت من نیست، اینو همیشه گفتم. ایشالله قراردادو که با پدر جان بستیم این رقم رو زودتر به شما پرداخت میکنیم. ایشالله بعد از عروسی این دوتا جوان من حساب کتابامو بکنم بعد در خدمتتونم. یعنی ما باز امشب قرارداد نمیبندیم؟ خب عرض کردم بعد از عروسی این دو جوان. آقا جواد در جریان هستین که تاریخ چک مال سه ماه دیگه است. شما بگو سی ماه، بگو 300 ماه، بگو 3000 ماه، هیچ ایرادی نداره. اصلا این چک قابل شما رو نداره. خب دیگه زحمت کم میکنیم. حق با شعله خانم بود. ما داریم پولمون رو دور میریزیم. چاره دیگه نداریم. محاله چیکار کنیم؟ بعد هر چه زودتر یه نفر جایگزینش کنیم. راستش من با چند تا مربی داخلی صحبت کردم. همشون الکی گرون و پر مدعا و بی برنامه‌ن. به هیچ نتیجه‌ای باشون نرسیدم. چه کنیم؟ مربی خارجی. میخواد بری مربی از چین بیاره. مامان شوکو چین چیه؟ فقط اروپا. شوخی میکنید؟ اونا دستمزدشون به دلاره، ما ریال نداریم خرج باشگاه کنیم، از کجا باید بیاریم؟ امکان نداره که هیئت مدیره موافقت کنه. نه سرن خانم، رئیس هیئت مدیره منم. در ثانی قرار نیست ما پولشو پرداخت کنیم، اسپانسر پرداخت میکنه. دندش نرم پول مربی خارجی رو بده. الان برای پیدا کردن مربی خارجی خیلی دیر شده. راستش من با چند تا از مربیای خارجی مکاتبه کردم، شرایط باشگاه رو براشون توضیح دادم، سقف قراردادی هم که میتونیم بهشون پرداخت کنیم گفتم. قرار تا فردا خبر بدم. اگه اینجوریه که من حرفی ندارم. هرجور خودتون صلاح میدونید. حالا با این دسته گل شما چیکار کنیم؟ بازم که امشب از قرارداد بستن فرار کرد. فعلا که چاره‌ای نداریم. صبر میکنیم تا عروسی. خیلی خب من دیگه خیلی مزاحم شدم. ممنون بابت پذیرایی امشب، بابت شام. به سلامت. این ورا بیا. خونه خودته. ممنون مامان شکو. با اجازهتون شب بخیر. به سلامت. نصرم بگو. یادت هست من یه چک 500 میلیونی ازت دارم؟ خب که چی؟ هیچی، فهم خواستم یادآوری کنم. برو بذار دم کوزه آبشو بخور. اه؟ باش. راحت شدم. هیچ جا خونه خود آدم نمیشه. خانم چه خبره اینقدر قربون صدقش میری؟ خدا روش قضا از بیرون آورد وگرنه همه هم مسموم میشه. بچه دیگه قبا دمت گرم لوتی. تو رفاقتو در حق من تموم کردی. من روسیا تا آخر عمر غلامتم. ببین متوهم، من اگه ازت خواستم مدیر برنامه مشی فقط به خاطر خواهرم بود. نمیخواستم شوهرش اول زندگی بیکار و آس و پاس باشه. حتی اگه اینجوری هم بوده باشه چیزی از ارزشای تو کم نمیکنه قباد. اما از ارزشات کم میکنه. من نمیخوام مدیر برنامه‌های قباد بشی. میشناسیش که. پس فردا میخواد بگه من ال کردم بل کردم. خب حق داره بگه. باید بگه. وقتی اومد خواستگاری گفت من ال میکنم، فلان میکنم، شاق گاوو میشکنم، کار زیر سنگم باشه پیدا میکنم. بس کو؟
آقا جون گلابی، من دختر به آدم بیکار نمیدم. بیکار نیست بابا، کار داره، مدیر برنامه های قباده. تو که همین الان گفتی راضی نیستی. خب آره، ولی وقتی بیشتر فکر میکنم میبینم بدم نیست. منت سرمون بذاره بهتر از اینه که سر به سرمون بذاره. البته ناگفته نمونه که من مدرک زبان انگلیسی هم دارم، یعنی تو هر مؤسسه آموزش زبان برم میتونم انگلیسی تدریس کنم. لیلا جان، So can you speak English؟ جواب بده دیگه، انقدر پیشرفته بلد نیستم. چی گفتی بهش؟ گفتم میتونی انگلیسی حرف بزنی؟ یعنی خاک بر سرت عزیزم، داداشم، قباد جان، آدم با همخونش اینجوری حرف نمیزنه. اصلا هرچی، این آدم اصلا چی گفتی؟ همخونه؟ اینا یه مدتی همینجا میمونن تا انشالله یه جایی پیدا کنن. شما میدونستی؟ نه، من دیشب بابانت گفت چیزایی فهمیدم. خب حالا چند روز اشکالی نداره. خوبه دیگه، آش با جاش. یه بار کیش کردین. به هتل مسرور خوش اومدی. هر چی داری از ما داری آقا خشایار. سلام آقا رستمی. آقا قباد ستاره. ستارگی از خودتونه. چه خبر؟ ما رفتیم پشت سرمون که حرف نزدیم. چرا حرف نزدیم؟ تازه کشف کردم به کی رفتی. به کی رفتم؟ به پدر بزرگوارت. چجوری به این نتیجه رسیدین؟ امشب بعد از اینکه پدر عزیزت قرار داد و مجددن به تعویق انداخت، تمام اتفاقات گذشته این فیلم از جلو چشم رد شد. تازه فهمیدم قباد جان، دو در بازی تو خانواده شما ارثیه. بله البته ما درس پس میدیم پیش شما. نفرمایین، شما دیگه استادی. آقا سیاوشی، عرضی داشتم خدمتتون. در خدمتم. 120 میلیون تومن پول زیادیه، درسته؟ از سر شما هم بله. حالا شما فکر کن از این 120 میلیون تومان 40 میلیون تومان کم بشه، میمونه 80 میلیون تومان. اما حالا به نسبت 120 میلیون تومان 80 میلیون تومانه دیگه پول زیادی نیست، درسته؟ پسر جون، 800 میلیون هم برای من پول خورده، ولی برای تو 80 هزار تومان انقدی هست که براش جفتک بندازی. حالا این وقت شب زنگ زدی از من امتحان ریاضی میگیری؟ دارم سریال نگاه میکنم. آقا سیاوش، شما چرا مثل این زنای خانه‌دار همش فاز سریال دیدن داری؟ حالا چی هست؟ بارانه؟ به خودم مربوطه. نه جین، قباد چیه سریالش؟ قباد گفت نکنم؟ دقیقا. خیلی خوب، کاری نداری؟ چی رو کار نداری؟ شما اصلا نداشتیم حرف ها بذارم آسیاش. من نذاشتم یا تو نمیگی؟ عصبانی هاش آسیاش، آلان وقت شون کابینت بالایی هست سمت راست. الو قشنگ این پتانسیل نابود کردن مغز منو داره. بد کرد چرا؟ خشی جان، یه سوال دارم ازت. شما دوتا بپرس. کاربرد درب در ساختمان‌ها و واحدهای مسکونی چیست؟ فکر کنم این بحث تکراری باشه، یعنی ما قبلا راجبش حرف زدیم. و حاصل این بحث تکراری چی بود؟ ببین قواد، تو با این سوالت منو بردی به سالهای دور. واسه چی اون وقت؟ ببین من موقعا که مدرسه میرفتم همیشه با معلمهایی که سوالهای بی جا و بی وقت میپرسیدن مشکل داشتم. دست بر قضا، من و اون معلمام همیشه با شما مشکل داشتیم. این در رو گذاشتن اینجا که شما بزنی، اون کسی که این ور نشسته یا خوابیده شرایط خودش رو بسنجه ببینه صلاح هست شما بیای داخل یا نه. اگر صلاح بود میگه بفرمایید، اگر صلاح نبود میگه گم شید. حالا گم شو بیرون. با این رفتار تند و زننده ای که شما داری، بنده باید رو پیشنهاد مدیر برنامه گیت فکر کنم. See you sir.
سریع حرفتو بزن وگرنه قطع میکنم بچه. بله. این 40 میلیون تومانی که امشب از من کسر شد رو کی به من پرداخت میکنی؟ چون حتما یادتون میاد دیگه اون 40 میلیون تومان بابت امر خیر دیگه‌ای به من پرداخت شده بود. آفرین به تو آقا جواد. آفرین. به جای تشویق و تحسین از خانواده بنده بفرمایید کی این بدهی رو پرداخت میکنید؟ هر موقع پدر عزیزت قرار داد و بست پرداخت تو هم انجام میشه. مفهومه؟ الو. رو پیشنهاد مدیر برنامه گید فکر کردم. میپذیرم. تو رو خدا برو بیرون. برو بیرون تو رو خدا. بابا تو عجب آدم زایه کنی هستی ها؟ مرد حسابی من 2 ساعت دارم گلوی خودم پاره میکنم که این آژانس به حساب 2000 نمیارزه. اون وقت تو از رو نرسیده ما رو میشوری میذاری کنار. شما هنوز یاد نگرفتی قبل از ورود به اتاق مدیر عامل باید اجازه بگیری؟ تو چته؟ چرا دعواتو با اونا میکنی؟ دادشو سر من میزنی؟ من ها کن. من با تو هم دیگه. تکلیف سهام اینجا که روشن شد باید یه خونه تکونی اساسی بکنم. ایول تو اصلا باید از اول این کار میکردی. به من بگو کیو اخراج کنیم از همین الان شروع کنیم. بگو دیگه. اول از همه خودت. بعد حالا تا برسیم به بقیه ببینیم چی کار میکنیم. بیرون.